سلام دوستای عزیزم، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. ممنون که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید. امروز به بازار بزرگ تهران اومدیم و با هم چرخی در این منطقه میزنیم. الان که این ویدیو رو براتون دارم میگیرم روز جمعه هست و حدود 3 هفته مونده تا پایان سال و به یه نوعی شب عید بازار هست و الان با اینکه غروب شده میبینید که بازار خیلی شلوغه و حتی جای سوزن انداختن هم نداره و حتی در ادامه هم میبینید با اینکه هوا تاریک میشه و بازار باید بسته باشه، اما همچنین کاسب‌ها به فعالیت خودشون تا آخرای شب دارن ادامه میدن. اگر دوست دارید که یک ویدیو متفاوت از بازار تهران رو با این شلوغی که هست رو ببینید، لطفاً تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. همچنین ممنونم که با لایک هاتون از این ویدیو حمایت میکنید. اگر که هنوز کانال من رو سابسکرایب نکردید، با زدن دکمه سابسکرایب و دکمه زنگوله کنارش از من حمایت بیشتر رو انجام بدید. ممنونم. Moisés
مانتو پالتو بارانی طبقه بالا. خانم پالتو طبقه بالا.
چهار تیکه چا گفتی بگم باید بفریسته باره با یه رگا باید بفریسته الوار 70 تومنه 70 تومنه شلوار 70